سلام، من کیمیا هستم. 7 سال کره جنوبی زندگی میکنم و توی چنلم کلی ویدیوهای مختلف از کره جنوبی و کشورهای دیگه که تجربه دارم براتون میذارم. قبل از اینکه بریم سراغ ویدیو حتما چنلم رو سابسکرایب بکنید و این ویدیو رو تا آخرش ببینید. خیلی داغه. امروز میخوام راجع به یه بحث خیلی داغ الان توی کره جنوبی هستش صحبت بکنم. اونم راهپیمایی و اعتراض به رئیس جمهور و دولت هست. میشه گفت یه نوع کودتا شده یا کودتا نشده. میشه تقریبا مقایسهش کرد با یه نوع راهپیمایی و کودتا و شورش، همه چی با هم شبیه. در کل میخوام راجع به اعتراض کردن مردم به دولت و خواستار دموکراسی بودن مردم کره جنوبی صحبت بکنم، چون من این ویدیو رو خیلی یهویی آماده کردم و دوست دارم تا بس داغ براتون بذارمش. یه ذره از گوشیم کمک میگیرم و براتون متن رو میخونم. کره جنوبی یکی از کشورهایی که فرهنگ اعتراضات عمومی و راهپیمایی‌های مسالمت آمیز توی اون نقش بسیار مهمی داره. این کشور از زمان دموکراتیزه شدن در دهه 1090 شاهد اعتراضات گسترده‌ای بوده که نه تنها به مسائل سیاسی بلکه موضوعات اجتماعی اقتصادی هم پرداخته. کلا مردم کره به شدت اینکه میتونن نظر خودشون رو بیان بکنن و دموکراسی هستش خیلی اهمیت میدن. در این حال اعتراض مردم کره یه خورده خاصه و با بقیه کشورها و اون اعتراض و شورش و راهپیمایی که ما فکر می‌کنیم خیلی فرق داره. بریم چند تا از خصوصیات اعتراضات مردم توی کره جنوبی براتون بگم. اولین خصوصیتش مسالمت آمیز بودن این اعتراضاته. حالا یعنی چی؟ کره حتی واسه اعتراض کردن و این راهپیمایی ها هم نظم و ترتیب خیلی خاصی دارن و همه چیز کنترل شده است. به خاطر همینه که خیلی مسالمت آمیزه. یعنی اگه جمعیت به صدها هزار نفر برسه و مثل الان که میخوان رئیس جمهورشون رو برکنار بکنن و سری قبل که رئیس جمهور خانم رو برکنار کردن هم کلا خیلی با نظم و جمعیت خیلی هم زیاد بوده تحت کنترل برگزار شده. مردمش راهپیمایی میکنن، شمع به دست میگیرن، توی خیابونا میشینن و شعار میدن و خیلی کنترل شده رفتار میکنن. توی اعتراضات قبلی به اون خانم رئیس جمهور که میخواستن استیضاح بشه و برکنارش بکنن، میلیون ها نفر کره‌ای تقریبا همشون دیگه ریختن تو خیابونا، اعتراض کردن، در مجلس رفتن، ولی کاملا بدون خشونت و مسالمت آمیز بود و با موفقیت و استیضاح و برکناری رئیس جمهور. همه ریختن بیرون، شمع دست گرفتن، آهنگ میخوندن، نورافشانی کردن. یه حالت فستیوال طوری بود. اصلا اعتراض و راهپیمایی که ما فکر میکنیم خشونت آمیز، غمگین و پر از عصبانیت نبود. دومین خصوصیتی که اعتراضات کره جنوبی داره اینه که از تمام سنین توی این راهپیمایی شرکت میکنن، از بچه‌ها، نوجوانا گرفته تا سالمندا، کسایی که 70-80 سال سنشونه. حتی بعضیا با خانواده میرن و بچه‌ها رو هم با خودشون میبرن. اکثرا همشون به صورت فعال توی این اعتراضات شرکت میکنن تا نشون بدن که چقدر خواستار دموکراسی است و اینکه خواستار این هستن که باید نظر خودشون راجع به دولت بیان کنن و به این معتقدن که باید در شکل‌گیری آینده کشورشون، دولتشون تأثیری داشته باشن. به خاطر همینه که تمام سنین توی این اعتراضات شرکت میکنن. سومین خصوصیت، تأثیری که این اعتراضات کره‌ای‌ها بر سیاست این کشور داره خیلی جالبه. هر موقع کره‌ای‌ها مثل سال 2016-2017 اومدن اعتراض کردن و مثل الان که اعتراض کردن تونستن رئیس جمهور یا اون شخصی که یه کاری کرده رو استیضاح و حتی برکنار بکنن. این اعتراضات مردم باعث میشه که واسه اون شخص که میتونه رئیس جمهور هم باشه مثل سری قبل و الان دادگاه قانون اساسی برگزار بشه و طبق اون قانون استیضاح، برکنار و حتی به زندان بره. کلا طبق قانون اساسی باش رفتار میشه. اگر اشتباهی کرده بعد تاوانشو بده، حتی اگر رئیس جمهور باشه. خصوصیت بعدی که داره سازماندهی و هماهنگی بالای این اعتراضات توی کره جنوبیه. گروه‌های مدنی، اتحادیه‌ها و سازمان‌های غیرانتفاعی هم معمولا این تجمعات رو رهبری میکنن و تلاش میکنن که همه چیز به شکل قانونی انجام بشه و قبل از این که بیان بیرون اعتراضات انجام بدن اعلام میکنن که چه ساعتی، چه مکانی، چه جوری قراره که اعتراضات انجام بدن. به خاطر همین پلیس اونها رو همراهی میکنه وقتی دارن راهپیمایی انجام میدن و هیچ خشونتی نیستش. پس یعنی کلا مسیری که قراره برن، ساعت شروع و پایان و حتی برنامه‌هایی که از برنامه‌های فرهنگی و هنری که در طول اعتراضات قرار انجام بشه همه از قبل اطلاع داده. به خاطر همین مترو، اتوبوس، خیابون‌ها، رفت و آمد، همه اینا از قبل به تمام مردم اطلاع داده میشه و هیچ مشکلی توی سیستم
زیاد به وجود نمیاد چون همه چیز تحت کنترله. چیز جالب بعدی که هست اینه که تمام مردمشون اکثرا لباسهای یکسانی میپوشن واسه این اعتراضات. میتونه رنگ خاصی داشته باشه، مثلا اگر یک رنگ مال این دولتی که الان هستش قرمزه ولی اینا دولت آبی رو میخوان، رنگ آبی میپوشن و اون رو خیلی به چشم میارن که مثلا ما خواستار این دولتی که الان هست نیستیم، یا مثلا با هم هماهنگ میکنن دسته به دسته که یه سری رنگا بپوشن که معنی داشته باشه. پس مچ کردن لباساشون هم یه چیز جالبی توی این اعتراضات. نکته دیگه هم که هست، خیلی به نمادهای فرهنگیشون توی این اعتراضات اهمیت میدن، مثل موسیقی‌های سنتی، نمادهای فرهنگی، نمایش‌های خیابونی، یا حتی یه سری لایت استیکا هستش که این یکی از فرهنگ‌های کره هستش که برای خواننده‌هاشون که کنسرت میرن یه لایت استیکایی میگیرن دستشون که همه یک رنگ باشن و اینو برای اعتراضاتشون هم حتی درست کردن و اینو دست میگیرن و هماهنگیشون و همبستگیشون رو با اون به نمایش میذارن. آخرین خصوصیت خیلی جالبی که مخصوصا این سری توی اعتراضات دیده شد این بود که کره خیلی بنرهای خنده‌دار و میشه گفت کمدی درست میکنن و با خودشون به اعتراضات میارن، ولی در اصل تیکه میندازن به دولت با اون بنرهاشون. یه سری از بنرها من اینجا عکساشو میذارم با معنیاشو، میتونید شما ببینید که چقدر این بنرها میتونه تیکه‌های کلفتی به دولت باشه. یعنی که منظورش اینه که همه کسایی که حتی وقت ندارن، نمیدونم حتی بیکارن، حتی حوصله بیرون رفتن ندارن، حتی به خاطر این قضیه اومدن بیرون و دارن اعتراض میکنن. یکی بود نوشته بود کسی که فقط تو خونه گیم انجام میده و همش پای کامپیوتر اومده بیرون و پشت سرش اینو نوشته بود و داشت توی خیابون در حال اعتراضات داشت گیم انجام میداد. یعنی هر چقدر که این زندگی گیم انجام دادن براشون مهم باشه، بازم اعتراض داره به این دولت و همه جوره هر طوری که بتونن به هر طریقی شده این اعتراضشون نشون میدن. یه چیز دیگه هم که خیلی برای من جالب و این سری دیدم و توی اینستاگرام و فضای مجازی هم خیلی این فیلم ها گشتش این بود که آهنگ میخونن کره با هم دیگه. موسیقیای پاپشونه که مثلا این خواننده هایی هستن که موسیقی خیلی معروفی دارن رو توی این اعتراضات پخش میکنن با صدای بلند، مثل یک فستیوال، مثل یک کنسرت، و همه با هم آهنگو میخونن حتی اگه معنیش هیچ ربطی به این اعتراضات نداشته باشه. در کل فقط آهنگ میذارن و با هم دیگه آهنگ میخونن و اصلا وایب عصبانی و ترسناک و خشونت‌آمیزی نیست به هیچ عنوان. کاملا وایب کنسرت و فستیوال داره و این خیلی جالب بود برای من و برای خارجی دیگه هم. حتی خیلی از کارشناسای، حالا من که زیاد نمیدونم، ولی میگن که ممکنه یکی از دلایلی که اینقدر این اعتراضا به سیاست و دولت کره جنوبی تاثیر داره این مسالمت آمیز بودنش و اینکه همه چی تحت کنترل هست. البته گفته میشه که خب دولتشون هم خیلی دموکراسی هستش و خب پلیسشون اصلا خشونت آمیز برخورد نمیکنه. به خاطر همین هم هست که مردمشون عصبانی نمیشن. ممکنه اگر پلیسشون بیاد خشونت آمیز برخورد کنه، اسلحه داشته باشه و مردم رو به ترس و وحشت بندازه، خب مردم عصبانی بشن. ولی تو کره پلیساشون اسلحه ندارن، سلاحی ندارن. به خاطر همین خیلی مهربونن. کلا پلیس کره خیلی ترسناک نیستن، ولی کلا این فرهنگ اعتراضات و موفقیت این اعتراضات برای استیضاح و برکنار کردن رئیس جمهور اینا خیلی برای من جالبه و واقعا میخوام دست بزنم برای کره. خیلی خفنن و واقعا میتونن این کار انجام بدن. به نظرم خیلی باحاله. هر دولتی ممکنه مردمش آرزوشون باشه که دموکراسیشون به این شکل باشه و بتونن رئیس جمهوری که دوست ندارن یا کسی که یه اشتباهی کرده توی مجلس هم هستش رو استیضاح کنن و برکنارش کنن و به جای درستش بندازن زندان یا هر چی. ولی متاسفانه تو خیلی از کشورها این اجرا نمیشه با اینکه ادعا دارن که دموکراسیه. که امروز اومدم این فرهنگ جالب و باحال رو باهاتون به اشتراک گذاشتم. امیدوارم که از ویدیو امروز خوشتون اومده باشه. لایک و کامنت و سابسکرایب و نظرتون راجع به این قضیه رو فراموش نکنید که برام کامنت بکنید چون خیلی کنجکاوم. مرسی که ویدیو رو امروز دیدین. تو ویدیو بعدی میبینمتون.